بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب سعی کنین ادامه درس ها رو ما شما کار میکنیم. در اینجا قسمت کلیک راست که میکنیم مربوط به تاسکبار گفتیم ستینگ هم داره. کلیک راست میکنیم میم ستینگ. داخل ستینگ اول ما شما داریم لاک تاسکباری رو پیشتر کار کردیم. تاسکبار قفل باشه یا نباشه. اگه قفل نباشه باز میشه چی شه رقم موو شه بالا پایین چپ راست و خورد کلان میشه. اگه لاک شد بازی کار کسی نمیتونه. اگه این مشما انتخاب میکنیم هر زمانی که مشما در دسکتاپ مود می باشین تاسکبار رو هاید بکنن. دسکتاپ مود که مود فعلی رو میگه. تاسکبار مشما سه که در حالت هاید است. پوینتر رو سرش بره خود آشکار میسازه. در حالی که پس بالا میریم کار باش نداشته باشیم دوباره خود هاید میکنه. اگر آف کنیم مطلب که کار نکنه. اما اگه مشما تبلت مود داشته باشیم یک مود دیگه به نام تبلت مود داریم. دو هم میرقم است که تاسکبار خود هاید بکنه یا نکنه. مثلا اینجا ما شما یک مود داریم. خب اینجا دیگه کامپیوتری نمیتونیم کار بکنیم. کامپیوتری که تاچ اسکرین باشه خود به خود یک چیز به نام تبلت مود داریم. دایرکتلی اینجا خود به خود اد میشه. اینجا زمانی که کلیک میکنیم مود تبلت آن میشه. در روی اسکرین فقط کل آیکونا رو مثل ویندوز 8 بار نشان میده و زمانی که ما شما تاچ اسکرین با روی اسکرین تاچ میکنیم مثل که در روی موبایل و آیکونای ما شما به طرف چپ راست موو میشن. اما در کامپیوتر تاچ اسکرین کار میکنه. خودمون کامپیوتر تاچ اسکرین زمانی که مود دسکتاپ ولی نیست مثل مود تبلت باشه بازمی کار بکنه. تاسکبار پنهان شه ماوس که پس سرش می‌بینیم پس آشکار شود. اگر آن کنیم آیکونا رو یکم کوچکتر نشون میدیم یعنی تو بزرگ بود بیشتر این رقم کوچکتر که میشه یک جای بیشتر میگیره میتونیم آیکونای بیشتر در اینجا داشته باشیم. اما اگه مشماری رو آف میکنیم دوباره آیکونا کم بزرگتر میشه. خب باز این حالت یک جای کمتر میگیره. اینجا مشمار یک چیز دیگه داریم. اگر مشمار انتخاب میکنیم یوز پیک این قسمت به نام ارو پیک بتن میگه. اگه مشمار انتخاب میکنیم کار مینیمایز ریستور انجام بده آیا او رو نشان بده یا نه تام کار انجام بده نه تو رو میتونید انتخاب کنیم. دیگه یه چیز دیگه داریم به نام ریپلیس کماند پرامپت وید داس. اگه ما شما سگن کنترل ایکس فشار میدیم شارت کاتش هست. رایت کلیک گرفته ویندوز کی رو میگیریم با ایکس. این دایرکتلی بر شما چی میکنه کماند پرامپت ریپلیس میکنه با ویندوز شل. بازی رو بعدن میخواین کماند پرامپت صفحه داس میگه ویندوز شل هم یک صفحه دیگه هست که باز بعدن ما شما رو با دیتیل کار میکنیم. در اینجا یک چیز داریم اینجا به نام ویندوز شل. این قسمت ها. خب باز داس هم اونجا یک چیز داره به نام داس دیسک اپراتینگ سیستم. فقط صرف مودشون رو سویچ میکنیم. شو بجز آن تاسکبار زمانی که مشماری رو آن میکنیم بعض بج نشان میده. یعنی بعض اپلیکیشن ها با لیبلایشون نشان میده با آیکوناش نشان میده. موقع تاسکبار رو میتونیم تعیین کنیم طرف چپ باشه در بالا پایین راست. خب دیفالتش هم باتوم است میتونیم انتخاب کنیم. دیگه این پیشتر گفتیم درباره لیبل ها. اگر مثلا انتخاب میکنیم never مطلب که برای شما اصلا هیچ ببین لیبل های اپلیکیشن ها رو کامل نشان میده. اگر انتخاب کنیم نه always hide یعنی همیشه پنهانش کو بخاطر که جای کمتر بگیره. اگر نه when taskbar is full یعنی نشان میده اما تاسکبار اگه فول شد باز نشان نده. مثلا فعلا نشان میده پرزنتیشن پاورپوینت ستینگ چون فعلا تاسکبار فول نیست. اگر انتخاب کنیم never مطلب که هیچ زمان رو هاید نکو یعنی همیشه باید با لیبل باشه. ما میگیم که خب always hide باشه تا که جای کمتر برای ما شما بگیره. او رقم بهتر است. How do I customize taskbar help براتون باز میگن اگه خواسته باشین. مطلب که زمانی کلیک میکنید رقم یک هلپ باز میشه که نتورک باید کدش وصل باشه. اگه ما شما انتخاب کنیم کدام آیکونا رو مثلا در تاسکبار نشان بده. در تاسکبار چه چیزا رو اینجا باید دیفالت نشان بده. نوتیفیکیشن ایریا مثلا یا در کل تاسکبار. مثلا باید دیفالت این میکروفون رو آن کردیم. مثلا ولیوم است ساوند است. مثلا عمل کسی یگان وقت میده باز کامپیوتر اینجا ساوند نشان نمیده. مطلب که از اینجا چی شده آف شده. یا مثلا میکروفون نشان نمیده یا مثلا نتورک نشان نمیده یا پاور نشان نمیده یا بعضی چیزای دیگه. دلیلش چیه میشه که از اینجا آف شده باشه. همین که مثلا بخواید بلوتوت ادای پایین نشان بده در بخش نوتیفیکیشن که نشان میده اکشن سنتر خواهید بخواید پایین نشان بده. یا خب در نهایتش اپلیکیشن های مختلف داریم. فایل اکسپلور ویندوز اکسپلور مثلا تاسک منیجر داریم گرافیک کارت نشان بده. آف باشه آن باشه در نهایت میتونید کار آن کنید. اگر انتخاب کنیم همش آن میشه. اگر آف کنیم فقط صرف نمون کاستم کدوم ماشه آن کردیم اون رو نشان میده. پس چه چیزا با دیفالت اونجا باشه نباشه رو میتونید انتخاب کنیم. اگر ما شما انتخاب میکنیم turn system icons on or off با دیفالت چیزایی که مربوط به خود سیستم میشه. بیشتر اپلیکیشن های اضافی رو نشان میده. اما فعلا اپلیکیشن هایی که فقط مربوط به ویندوز میشه رو نشان میده. حالا فعلا کلش آن است. دانه که آف است این از اینجا ما شما رو آنم بیشتر میتونستیم از اینجا میتونیم آن کنیم. مثلا تاچ کیبورد این آن شد و تاچ پد اینک یعنی اینک آن شد
میتونیم اینا رو اگه نمیخواستیم دل از اینجا آفش بکنیم، دل ما کلیک راست بکنیم از اینجا آفش بکنیم. خب اینا بای دیفالت چیزاست که آن هست امیاله با جزء موسیدانی که آف کردیم. این مربوط به سیستم آیکون است و این باز مربوط به آیکونایی که اضافه تر از سیستم آیکون، چیزای اضافی رو میتونیم آن آف بکنیم. ما شما بخش نیوز این اینترست این قسمت برای ما شما میگه آن باشه، آف باشه، هم موضوع پیشتر رو که آیکون داشته باشه، آیکون اونلی باشه یا که آیکون جمع تکست باشه. اگه یا انتخاب شده باشه Open News Interest on Taskbar، همیشه زمانی که ما شما ایره آن می داشته باشه بدون اینکه رو اوپن هم بکنیم اینجا بعضی وقت اخبار تیر میشه. و اگه آن باشه گفتیم ریدیوس میکنه بعضی می اخبارا رو، یعنی یک بار که یک اخبار اومد یک آب هوا رو یک بار اپدیت کرد دیگه هر بار رو اپدیت نمیکنه، میمونه مثلا تا 24 ساعت یا فردا یا امروز هم کار انجام میده. یک چیزی که در مورد پیپلز اینجا ما شما داشتیم گوره ما شما آن میکنیم همزمان تا چند نفر در لیست ریسنت لیست از نشان بده، مثلا 3 نفر سجستشن براتون داشته باشه پیپل یو می نو که ما شما در فیسبوک داریم. ساوند داشته باشه هر زمان که نوتیفیکیشن یک کسی براتون اگه مسیج میکنه اپلیکیشن مثلا ساوند داشته باشه، نوتیفیکیشن داشته باشه چی. خب اگر فعلا ما شما ساین این نکردیم پس فایده نداره، از خاطر آف کردیم ما شما. پس بای دیفالت داخل ستینگ تاسکبار ما شما این موضوعات داریم. در کل این ستینگ باز ما شما با دیتیل میخوانیم، بخش بک‌گراندش، کلرش، لاک اسکرین، تیمز، فون. خب فعلا دو دانش کار کردیم، استارت منیو و تاسکبارش. دیگه‌شون باز با دیتیل ما شما میخوانیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.